یه بار فقط یه آقای هست به اسم خویسه برادر زنش برادر زن خامنه‌ای من با اونکه رادیو بودم من یکی را استخدام کردم آقای سودیشی یه پسر جوانی بود دانشجو در رشته موسیقی من اینو یکی من معرفی کرد استخدام کردم برای کار اداری بعد فهمیدم که این کمانچم میزنه به دانشجوی رشته موسیقی اینو گذاشتم تو ارکستر زیر نظر فریدون ناصری که گروه سمایی درست کردیم بودست بارد شهرت پیدا نکرد میزنیم شهید و واره یعنی زمان کم بود بعد که از رادیو آمدم بیرون سالها بعد یه روز این آقای صدفی آمد پیش من گفت آقای خجسته برادرزن آقای خامنه‌ای میخواد شما رو ببین منم به فاصله بودم اینجا خونه خالیشونه الان میخوان تشریف بیارن تو خونه یا سر محل کار؟ نه تو خونه اما تو خونه به من گفت من کاری نداشتم ولی فارم من حس دادم که میخواد به من بگیم اصلا اینجا قرار بذاریم بریم تلویزیون تو باره دارم من فارم دارم اینجا خونه خودشون هر را میخوان تشریف بیارن این دعوت اونجا رفتن اون چیز بید دور دور یکی دور بعدش زنی داد آمد پیش من گفت که آقای خجسته بودن اگر آقای ابتاج فرصت داشته باشه من نیم سال میام مزاحمش میشم از آلمان تازه آمده بود از 9 سال آمده بود تهران ساعت 10 صبح یه روزی این آقای خجسته آمد سلام علیکم فرمای جناب بعد فهمیدم که این آقای خجسته رئیس رؤسای رادیوهای ایران هست رادیو ورزش رادیو فلان هست صورتش دارم میچشم میتونم بگیرم تو ماهور هست 18 رادیو هست رادیو اقتصادی، رادیو نفشی، رادیو شیراتش این آقای خجسته رئیس اون رادیو ها بود هم داشتیم صحبت میکردیم گفت که شما تجربه این کار دارین و بالا اینا و سالان در رادیو بودی خودتون اگر لطف بکنی گاهی راهنمایی بکنی ما را بدیم ما ممنون میشیم برنه گفت نه آقا راهنمایی من به کار شما نمیخواد شما نمیتونین توصیه من عمل بکنین به منظر نشتم اون حرف بزنه همچون یک سر حرف زدم گفتم مثلا من نمیتونم بگم که آقا زنان باید صداشو پخش کنید چرا نشه شما میتونین پخش کنید آقا چی توصیه بکنم بهتون همین موقع در اتاق خواب ما باز شد تهران آمدید و خونه من دیزنی دیدی دیگه در باز شدیم آلمان با لباس خواب ما آشفته آمد و رفت تو صورت آقای خجسته تا که ما آلمان ماش بلند بود دیگه دم تا رشد رو صورت آقای خجسته بیشه بی مقدمه گفت شما چرا موسیقی ارمنی پخش نمی کنید از رادیو ما داشت می مرد آقای خجسته رو چه باید گفت بله بله چشم خانم پخش بکنیم حالا را خونه نشسته بله خواهد چایی درسته چایی چه خوب داد برا لباس خونه رو خوشی رو بعد تلفن کرد آقای خجسته چند روز بعد یه هفته در بعد به من گفت که آقای خامنه‌ای میخواد شما مشتاق شما رو ببینه اگه قرار بشه بیان اینجا از 2 ماه
قبلش این حرف خودش، از دو ماه قبلش محل شما بتنگ هست، به تمام خانه باید بازجویی بشه، بررسی بشه، ساکنش کی هست، فلان هست، درش کجاست، دروازش کجاست، فلان هست، اینا و اسباب زحمت خواهد شد. اگه شما موافقت بفرمایید، من یه رو بیام. بعد این حرف یه نفر دیگه من از این آقای جلالی که در سفیر ما بود در پاریس و تمام شده کار شده، او یه روز به من گفت که آقای حداد عادل میخواد شما رو ببینه، اگر قرار بشه که بیاد خونی شما اینجا تا محله تنگ میاد، باید بیان از روزهای قبل و تم بررسی بکنن و مأمور بذارن و ببین کی به کجا هست و کی چیکار هست. ولی این برای خونی من و خونی آقای دکتر شفیعی انجام گرفتیم، حرف جلالی. در این صورت اگه شما موافقت بکنین یا خونی من یا خونی آقای شفیعی قرار بذاریم، آقای حداد عادل بیا شما رو ببینیم. منم به حواسطه گفتم آقای دکتر شفیعی هر جا برای هم باش میرم، اصلا مکول شدم بشه. یه روزم ساعت 5 صبح آقای جلالی آمد در خونی ما، منو برداشت رفتیم در خونی شبی، زنگ زد به استاد ما آمدیم و خوش دوید رفت پیاده روز کوچه تا آخر دست چپ پیچید و چند دقیقه بعد یه پایی بقید نان لواش با چند تا چیز بسته مثل پنیر و کره و این چیزا دستی آمد و شفیه بخواد ما رو معتل کرده سوار شدیم راشم خونی شفیه، خونه جلالی زعفرانی، آخر زعفرانی بود. یه رو بیست دقیقه بعدش در زدن و آقای حداد عادل آمد، سلام علیکم، سلام آخو حواش باید خوشبختانه یا متاسفانه من خودم راضی هم. من با این بزرگان خیلی سرسنگین چیز میکنم، خیلی از بالا نگاش میکنم، از یه اونه عدد هم میارم میشه از طبیعت عادی خود. بعد بلا فاصله آقای حداد عادل گفت که به جلالی گفت لطفاً به همراه های من، نگهبان های من، حالا جاقت زدم نیست ولی نگهبان هستیم این برن، بگی من خودم میام. میام چرا یارته تا آمد تصمیم یه طولانی بمونه. جلال رفت اونا به اوتو اونا رفتن، یه میشه نفر بودن جمع به کار بود. میام سلام علیکم اول پرسه از این حرفا من شما سرزمیسی سرشا هست و میخورم آقای خمینی خیلی به شما ارادت داره و اشعار شما رو حفظ هست و اصلا شعراتون رو دوست داره و از این حرفا. بعدم گفت که من اجازه بدین من جسارت بکنم به شعر از خودم برای شما بخونم. قداد آره من همینطور میشه نمی کردم، من معمولا میگم خواهش میکنم بفرمایید، ولی هم تو سر من آقا پایین گوش کرد یه شعری هم خوند و من گفتم به به یا خوبه بده یا چیز مثل نشتیم هست بدتایی این برخورد خیلی بد. خلاصه دو ساعتی اونجا موند و بعد پاشد و گفت آقای جلالی تلفن خونم رو داره، تلفن محل کارم رو داره، در هر ساعتی از شبانه روز اگه شما فرمایش داشته باشید به وسیله آقای جلالی میتونید من اطلاع بگیرید، من در خدمتتون هستم. گفتم که من مطمئنم که هیچ وقت مزاحمتون نخواهم شد. این جمله اونم رفت. آقای چیز هم آمد خجسته چی؟ خجسته خجسته
گفت که چهارشنبه پنجشنبه یه روزی بود که آقای خامنه‌ای منظرنگی شما رو ببینه. من گفتم که شما یه طرفه قرار گذاشتیم؟ نه، من دکتر دارم فلان دارم، شما بازی در بردم در آقاچی هستن، نمیزم چی بگم. و او رفت و دوباره چند روز بعد یه تلفن کرد، دوباره آمد پیش من، گفت خب دو هفته سه هفته گذاشتی. دوباره گفت که فلان روز میام دنبالتون بریم پیش آقای خامنه‌ای. بعد یه جمله گفت، گفت در این فاصله نذارین برین آلمان. من اینا یه تهدید تلقی کردم راست شوی، ولی اون نمیتونه برای من تصمیم میگیره که یه بروی میام آگه من میدونم که نمیخوای بیایی مثلا اینطوری. من گفتم من هم برن هستم تهران، برنامه سفر ندارم، هستم تهران. خیلی که خود یه اخمی رو کنم. یه روز آمد و دوتای سواره ماشین پیکان شدیم، رفتیم پایین شهر خیابان آذربایجان، یه پیشتی میبر و اون بر و مثلا باید اینجا باشیم. رفتیم اینطوری مسیر یه اینطوری میریم، بعد اینجا دور میزنیم بعد میگردیم یک راهی که مثلا اینجا خوش مفصده میشه آمد اینجا. یه راهی بود، یه راه خیلی خصوصی بود که مثلا بعضی ماشین ها میتونن از اون راه برن بدون گیر و دار. در یه جایی واسادیم، پیاده شدیم، فقط موبایل از من گرفتن، موبایل. بعد من رفتم اونجا دیدم یک اتاق بزرگیه، یه دیوارش از پایین تا بالا خیلی دهاتیوار پر از کتاب تا سقف، یعنی یه دیوار مثلا 20 متری از اون تمام کتاب. یه فقط یه آدمی که سواد نداشته باشه میتونه همچنین کتابخونه درست کنه، یعنی دیوار کتابه اون بالا. برم من چون باید چیز سابوشی ابن سینا چهار با خود دل آشنا بودم، اونم یه جو بود تا سخت کتاب تک بود و یک نزوان متعرضی داشته اون جوانه که همه کتاب را حفظ بود بیا بزن حالا کتاب را بعد انجا برمیش بیار پایین. این اینم نداشت؟ این نردبون هم نداشت؟ نه، دکور بود دیگه. بعد آقای خامنه آمد و وقتی ما رفتیم اونجا دیدیم آقای معلم آمد، یا آقای بوشی علی معلم، من به اسم شنیده دارم باش آشنا نبود. و خامنه‌ای خیلی سرد با او رفتار کرد، اون چند تا کتاب آورد برای خامنه‌ای بده و رفت این کتاب فلان بده. خب بله باشه نگاه میکنم. و به من اول پرسی کرد و یک ساعت تر من اونجا بودم. یه بود آقای معلم خوشبختانه وقت رو ضایع کرد، حرف خاصی هم ندادیم. همین یه بار از من پرسید که عود چند تا سیم داره. او چی؟ عود چند تا سیم داره بسید این زوازا. آره من گفتم نمیدونم، شیش تا، هشت تا، دوازده تا. لجم گرفت. خب شنیده بود که مثلا من قبلا تو رادیو بودم که موسیقی رادیو اداره میکردم بالا اینا، باز بینید من چه خبری از موسیقی دارم. او چند تا سیم داره؟ برم نمیتونم باش، شیش تا، هشت تا، دوازده تا. چی گفت؟ نمیتونم باش تو دارم از آخواده. بعدم پاشد و گفت خواه اجازه میگین برم دیگه. نه
اونم پاشا از جان خداحافظی کردیم. یه چیز بنده سیامش جیبی آقای زرایی تازه چاپ کرده بود همراه میگود بهش دادم. این آخرین شعر هم توش بود دیگه، میتونی بخونی بیرون امضا که باز نکردی؟ نه نه من چیز همین ملاقات هم با آقای چیز همین بود